یه سال تا حالا شده بگی فقط یه ویدیو دیگه میبینم و میخوابم، بعد یهو ببینی ساعت 3 صبح و فردا صبح مغزت مهالته و همون جمله تکراری رو به خودت میگی فردا شب زود میخوابم، ولی اون فردا هیچ وقت نمیاد. اما برای بعضیا اون روز میاد. چرا؟ چطور یه عده با 5 یه 6 ساعت خواب صبح با باتری فول شارژ بلند میشن؟ این جادو نیست، علمه. سوال اینه، این علم چیه؟ جوابش توی بخش بعده. قسمت 1، چرخه‌های خواب. ببین داداش، مشکل تو کم خوابی نیست. مشکل اینه که مغزت چرخه‌های خوابو درست نمیره. خواب فقط مقدار نیست، کیفیته. هر 90 دقیقه مغز از 3 مرحله رد میشه. اول خواب سبک، دوم خواب عمیق و آخرش REM. خواب عمیق بدن رو ریکاوری میکنه، REM مغز رو. پس سوال مهم اینه چطور این چرخه ها رو قوی تر کنیم؟ خواب کم مساویه با انرژی زیاد اگه چرخه ها تمیز و درست باشه. 5.5 تا 6 ساعت خواب میتونه مثل 8 ساعت خواب کار کنه، ولی اگه خواب تیکه تیکه باشه، نور گوشی قبل خواب به چشت خورده باشه، استرس زیاد داشته باشی، بی‌نظم باشی در خوابیدن، 9 ساعت هم بخوابی، باز مثل جنازه‌ای. چون هدف زیاد خوابیدن نیست، هدف ما خواب کارآمده. حالا سوال اینه چطور مغزمون رو مجبور کنیم چرخه‌هاشو درست انجام بده. قسمت دوم، سیستم خواب کارآمد. قانون 1، ساعت خواب ثابت. مهمترین قانون. ببین مغز ما عاشق نظمه. اگر هر شب تقریبا 1 ساعت بخوابی و بیدار بشی، ریتم بدنت مثل ارتش کار میکنه. تحقیقات میگه بی‌نظمی باعث خواب عمیق کمتره. پس 1 ساعت ثابت انتخاب کن. مثلا خواب ساعت 11، بیداری 5.5، حتی آخر هفته. سوال اینه چرا صبحات خواب عمیق رو چند برابر میکنه؟ تو قانون بعد میگه. قانون دوم، قانون 90 دقیقه. ضد گیجی صبح. چرخه خواب حدود 90 دقیقه است. اگه وسط چرخ بیدارشی صبح گیجی، اگه آخرش بیدارشی صبح کاملا پر انرژی هستی. پس خواب رو با مضرب‌های 90 دقیقه تنظیم کن. 4.5، 6، 7.5، 9 ساعت. آلارمت رو روی اینا بذار، نه روی حد زیاد. سوال، چطور مغزمون رو مجبور کنیم چرخه‌هاشو درست انجام بده؟ قانون سوم، قانون 60 دقیقه قبل خواب. جایی که کیفیت ساخته میشه. متد 3-2-1. 3 ساعت قبل غذای سنگین نخور. 2 ساعت قبل کار و استرس تعطیل. 1 ساعت قبل صفحه نمایش ممنوعه. زیر نور وارم باش. موزیک آروم گوش بده. یه کاغذ برای خالی کردن ذهنت داشته باش. یه ورزش کششی سبک برای آروم شدن اعصاب هم انجام بده. این 1 ساعت کیفیت کل خوابو میسازه. اگه تا اینجا از ویدیو خوشت اومد، لایک و سابسکرایب یادت نره. خب حالا بریم برای قانون بعدی، یعنی قانون 4. نور صبحگاهی، روشن شدن مغز بدون قهوه. صبح قبل از گوشی فقط 5 تا 10 دقیقه برو زیر نور خورشید. نور ملاتونین رو خاموش میکنه، سروتونین رو روشن میکنه. یعنی بیداری واقعی بدون قهوه. قانون 5، قانون ضد اسنوز. بیداری در 3 دقیقه. اسنوز سمه، مغز رو تو حالت گیج نگه میداره. به جاش یه مشت آب سرد به صورت بپاش، یا 20 تا شنا برو، یا چند حرکت تند انجام بده. در 3 دقیقه نورآدرنالین و دوپامین بالا میره و حالت خواب میپره. ترفندهای حرفه‌ای خواب. نسخه کاملا ساده. کافئین بعد از ساعت 2 ممنوعه. دمای اتاقت باید 18 تا 20 درجه باشه. تاریکی کامل کن. یا چشم بند بذار. یه چای آرامش بخش بخور. و مهمتر از همه 5 دقیقه نوشتن قبل خواب. سوال، این کارها چه تغییری تو زندگی میده؟ بخش آخر جواب اونه. جمع‌بندی.
داداش، خواب ضعف نیست، سوخت عمل کرده. موفقیت مانع کسیه که واضح بیدار میشه، نه کسی که زیاد بیدار میمونه. کمتر بخوابی؟ شاید. ولی بهتر بخوابی؟ قطعاً. یه روز صبح قبل از اینکه زنگ بخوره چشمات باز میشه، ذهنت روشنه و میفهمی مشکل تو کمبود زمان نبود، کمبود انرژی با کیفیت بود. اگه امروز چیزی یاد گرفتی لایک کن داداش، سابسکرایب کن، چون هفته بعد میریم سراغ این که چطور بدون کافئین کل روز شارژ بمونیم. بزن